یکی از مهمترین علائمی که در گوسفند به وجود میاد بحث رعشه هست. سلام. امروز میخوام در رابطه با بیماری اسکرپی گوسفند نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. بیماری اسکرپی حدود 300 سال پیش توسط دانشمندان شناسایی شد. امروز استرالیا و نیوزلند این رو در واقع مهار کردند این بیماری رو، ولی در سایر کشورها هنوز آثاری از این بیماری هست. این بیماری در واقع یک بیماری دژنراتیو عصبی و مغزی کشنده هست و هیچ گونه دارو و درمان و واکسنی برای این بیماری پیش بینی نشده و هنوز کار بر روی این بیماری ادامه داره. آنسفالوپاتی اسفنجی قابل انتقال هست، یعنی اینکه اگر یک گوسفندی همین بیماری رو داشته باشه از طریق مایعات جنین و یا از طریق سایر مایعات داخل بدن، این بیماری قابل انتقال به سایر دام‌ها هست و سایر حیوانات هست. البته حیوانات همزاده خودش مثل گوسفند رو اگر در نظر بگیریم، مانند گوسفند که این رو به شدت آلوده میکنه و حالت اسپونژیا و حالت حفره مانند در مغز گوسفند به وجود میاد. این بیماری به شدت بر روی نورون‌های عصبی حمله میکنه و نورون‌های عصبی رو از بین میبره. اما چه بیماری و چه عاملی باعث میشه که این بیماری به وجود بیاد؟ یک کلمه دو حرفی که ترکیبی از کلمه پروتئین و اینفکشن هست، یعنی عامل پریون رو اگر ما در نظر بگیریم میشه ترکیب همین دو حرف پروتئین و اینفکشن، یعنی یک بیماری پروتئینی عفونی هست که باعث میشه این بیماری در مغز گوسفند و بر روی نورون‌های گوسفند و اعصاب گوسفند به وجود بیاد. این بیماری در واقع یک پروتئین بسیار پیچیده هست که هنوز نتونستن در واقع پیچیدگی این پروتئین رو در واقع کشف کنن و به دست بیارن، چون بسیار مقاوم به حرارت و محرک‌های شیمیایی هست. پریون ها در حالت عادی به شکل آلفا زندگی میکنن و اگر کوچکترین جهشی در اینها رخ بده و اتفاق بیفته بر اثر بعضی از بیماری ها و یا در اثر اختلالات ژنتیکی، اگر مشکلی در داخل این پریون به وجود بیاد، نوع آلفای اون به نوع بتا تغییر شکل پیدا میکنه و به شدت خودش رو مورد و سلولهای خودش رو مورد حمله قرار میده و این حملات معمولاً حملات دژنراتیوی و اسفنجی هست، یعنی حفره مانند میشه مغز و مغز رو به شدت مورد حمله و تهاجم قرار میدن و گوسفند را دچار مشکلات بسیار عدیده عصبی و مغزی میکنن. ولی چه علائم ظاهری در گوسفند به وجود میاد؟ یکی از مهمترین علائمی که در گوسفند به وجود میاد بحث رعشه هست. تمامی اندامهای بدن گوسفند به شدت میلرزه و به این بیماری در واقع خارش درونی هم میگن، یعنی اینکه از درون تمامی قسمت‌های بدنش دچار خارش میشه و گوسفند سعی میکنه به نوعی این خارش ها رو و این مشکلات داخلی خودش رو در واقع به بیرون انتقال بده. بدن خودش رو به قسمت‌های مختلف در و دیوار و ستون ها میماله و سعی میکنه که از شدت این بیماری کاسته بشه. گوسفند در حین اینکه دچار این بیماری شده به شدت به سر و صدا حساس است. کوچکترین صدا باعث تأثیرات بسیار عصبی و منفی بر روی گوسفند میشه. در این حین گوسفندان به سر و صدا بسیار حساس میشن. یکی از علائم دیگری که در گوسفند رخ میده بحث استفراغ هست که استفراغ در اینها شروع میشه و ادامه پیدا میکنه. از حالات دیگری که در گوسفندها مشاهده میشه عدم تعادل هست، نمیتونن سر پا بایستن و اگر سر پا بایستن نمیتونن بشینن. اگر اینها نشستند حتما باید یک کسی باشه اینها را بلند کنه، خودشون نمیتونن بلند بشن و این هم یکی از علائمی است که اینها رو دچار میکنه. سرهای خودشون رو، یعنی گوسفند سر خودش رو به هر ستون و در و دیواری باشه این رو میکوبه و سعی میکنه از آثار بیماری اسفنجی مغزی
این رو کاهش بده و چون این بیماری حالت پیشرونده داره، در عرض چند هفته دام رو تلف میکنه و از بین میبره و اگر چنین اتفاقی افتاد حتما باید در واقع اون نقطه ای که گوسفند مریض شده و بیمار شده همه جا باید این آلودگی ها پاک بشه، تمیز بشه و ضد عفونی بشه. عامل دیگه و علائم دیگه که در گوسفند مشاهده میشه بحث عدم بینایی و کوری هست، چون این اعصاب مغزی دچار مشکل میشن. این اعصاب شبکیه و اعصاب داخل چشم هم دچار درگیری میشه و گوسفند رو کور میکنه. البته ما چندین نوع بیماری هم داریم که به این بیماری نزدیک هستن. اگر این بیماری ها رو نام ببریم، مثل بیماری هاری یا بیماری لیستریوز یا بیماری های انگلی داخلی یا بیماری های هستن که انگلی هستن و این انگل ها به مغز گوسفند هم نفوذ پیدا میکنه که اینها تا حدودی قابل درمان هستند، ولی اسکرپی به هیچ وجه قابل درمان نیست و مراقبت های ویژه هم برای گوسفند اسکرپی متاسفانه جوابگو و پاسخگو نیست. اینا حیواناتی هستند که از خود گله عقب میمونن، نمیتونن راه خودشون رو پیدا کنن و بر روی علوفه ها، بر روی بستر، بر روی زمین و محل نگهداری میشینن و اگر بلند شدن اون گیجی و اون کوری و اون حالت عصبی و اون حالتی که خدمتتون برشمردیم، همه اینها در اینها پیدا میشه و یک نوع حالت تشنج در داخل بدنشون هست و خیلی راحت میشه این بیماری رو در بین گوسفندان از سایر گوسفندان تشخیص داد. اگر چنین مسئله و مشکلی برای دامداران عزیز، برای پرورش دهندگان گوسفند به وجود بیاد، بلافاصله این گوسفند رو از سایر دامهای خودتون جدا کنید و سعی کنید این رو ذبح کنید. اگر داخل گوسفندهای خودتون باشه به شدت مسریع هست، قابل انتقال هست این بیماری و تلفات بیشتری هم اگر انتقالش شیوع پیدا کنه میگیره. سعی کنید این رو از گوسفندان خودتون جدا کنید و محل رو و محوطه پرورش خودتون رو ضد عفونی کنید تا این مشکل برطرف بشه. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در مورد بیماری اسکرپی سوالی داشتید، در مورد پریون و علائم عفونی اون سوالی داشتید، حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.